امام عسکری می‌فرماید اگر 124,000 پیغمبر و ما 12 امام در محشر نشسته باشه و یه مؤمن دارنده عمل صالح بیاد از جلوی 124,000 پیغمبر و ما 12 نفر رد بشه، کلمون تموم قد به احترام او بلند میشه. این ارزش مؤمن. واقعا در مقابل هر خطری ایمان و عملتون رو حفظ کن. نمی ارزه ایمان و عمل رو در این دنیا با چیزی معامله کن. کل زمین رو به ما بدن، کل آسمان ها رو به ما بدن، اصلا نمی ارزه.